بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام علی رسول الله محمد و علی آله و صحبه اجمعین. سلام و رحمت و برکات الهی، پیام محبت و دوستی و صمیمیتی که در نخستین رویارویی و تعامل مسلمان با مسلمان جلوه‌گر میشه. این رو تقدیم حضور شما بزرگواران میکنم و بهترین ها رو برای شما از الله متعال خواهانم. در دین و دنیای خودتون در سلامت و عافیت باشید. ازتون دعوت میکنم که برنامه دیگر از مجموعه برنامه شقایق رو مشاهده بفرمایید و با ما در این برنامه همراه باشید تا در ادامه موضوع تأثیر اخلاق خوب بر سعادت و خوشبختی خانواده و به طور کلی بر وضعیت خانواده مطالب و توضیحاتی رو تقدیم حضور شما بزرگواران بکنیم با نگاهی به کتاب و سنت به عنوان دو سرچشمه اصلی و منبع اصلی سعادت و رستگاری که برنامه عزت و سرافرازی و خوشبختی و سعادت انسانها رو در خودش داره اگر بپذیرند و این راهنمودها رو سرلوحه کار خودشون در مسیر زندگی قرار بدند و بر اساس این راهنمودها عمل بکنند. در رابطه با تأثیر ارزش‌های اخلاقی بر وضعیت نظام خانوادگی میخوام به اتفاق نگاهی به این آیه قرآنی داشته باشیم که الله متعال میفرماید یا ایها الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم، که ای کسانی که ایمان آورده اید، ای اهل ایمان، از بسیاری از گمانها بپرهیزید، اجتناب بکنید که چه بسا بسیاری از گمانها بدگمانیها گناه است. اگر انسان در یک مجموعه، نمیگم خانواده، هر مجموعه‌ای، در یک محیط کاری، در یک شرکت، در اداره و جایی که کار میکنه، تعاملات او با همکارانش، تعاملات او با مدیر و مدیرانش یا تعامل مدیرانش با او مبتنی بر سوء ظن و بدگمانی باشه، تأثیری که این بدگمانی حداقل خواهد داشت، اون صفا و صمیمیت رو از بین خواهد برد و راندمان کار رو کاهش خواهد داد و نتیجه دهی در این مجموعه کاری ازش کاسته خواهد شد. در نظام خانوادگی که اساساً روابط باید بر صفا و صمیمیت و صداقت و دوستی و محبت و احترام باشه، اندک بدگمانی چه بسا شالوده خانواده رو از هم بپاشه. اینکه مرد مسئول خانواده است و باید نظارت و مراقبت داشته باشه بر رفتار فرزندان خودش و باید در کنار صفا و صمیمیت با همسرش نسبت به مسئولیت‌ها و وظایف اینچنینی که داره احساس مسئولیت بکنه، بدین معنا نیست که این مراقبت او رو بر اون بداره که به خودش حق بده در رابطه با ریز و درشت مسائل اونها به حساسیت و نهایتاً وسوسه‌ای دچار بشه که با سوء ظن و بدگمانی تمام باهاشون رفتار بکنه. در رابطه با موفق‌ترین پدر و مادرها بارها گفتیم و تاکید کردیم بر این سخن و گفتار و ارزیابی علمای علوم تربیتی که موفق‌ترین پدر و مادر اونهایی هستند که بر اثر و به دنبال رفتار درست خودشون وضعیتی رو و احساسی رو در فرزندان خودشون ایجاد میکنند که فرزند از یک جهت احساس میکنه که تحت نظر و مراقبت قرار داره و کسی بالای سر اوست که او رو تحت مراقبت خودش قرار داده و از طرفی دیگر بنابر صمیمیتی که در رفتار پدر و مادر میبینه احساس میکنه که بهترین دوستان او پدر و مادر او هستند.
و این موضوع در رابطه با همه اعضای خانواده حائز اهمیته. چطور آقا به نام غیرت یا هر چی که میخواد اسمش رو بگذاره به خودش حق میده که نسبت به همسر خودش سوء ظن پیدا بکنه و برعکس انسان مسلمان پایه های رفتاری خودش رو به گونه‌ای قرار میده که در اثر التزام و پایبندی به راهنمودهای الهی جایی برای گمان زنی و البته ایجاد و زمینه سازی برای به وجود اومدن گمانهای بد نسبت به دیگران شکل نگیره، چون اصل و اساس در کلیت رفتارهای ما بر خوبی، خوش اخلاقی و خوب بودن بر اساس داده ها و راهنمودهای قرآن و سنت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم است. حال در نظام خانوادگی که باید این اعتماد و خوشگمانی درست و مثبت در هر یک از افراد خانواده نسبت به دیگری وجود داشته باشه، آقا بدگمان به همسر و خانم بدگمان به همسرش هست و نهایتاً حتی سعی میکنن که گوشی های یکدیگر رو و تلفن های موبایل یکدیگر رو بپان و یه جورایی بخوان از محتوای اون سر در بیارن، حالان که صفا و صمیمیت در روند عادی و طبیعی او این چنین اقتضا میکنه که با حسن اعتماد اساساً این چنین حرف و سخنی در بینشون نباشه. ولی متاسفانه سرک کشیدنهای ناشی از سوء ظن و بدگمانی نسبت به یکدیگر خانمان برانداز شده و چه بسا باعث فروپاشی نظام خانوادگی شده و بدگمانی به عنوان یک گناه شالوده بسیاری از خانواده ها رو از هم پاشونده. بر این اساس هست که ما باید به این ارزش اخلاقی توجه داشته باشیم که نسبت به دیگران خوشگمان باشیم، گمان خوب و درستی داشته باشیم، از بدگمانی بپرهیزیم و این در نظام خانوادگی اهمیت و جایگاه خاص و ویژه خودش رو داره. فضیلتی است اخلاقی که اگر مورد توجه قرار نگیره و شکل مقابل و معکوس اون در رفتار انسان نمایان بشه، یعنی بدگمانی، نهایتاً به دلسردی اعضای خانواده از یکدیگر و دوری اونها از یکدیگر و نهایتاً چه بسا همچنان که دلها در این چنین شرایطی از یکدیگر دور میشه، به دوری فیزیکی و فراق و جدایی و طلاق هم بیانجامه و خدای نکرده نظام خانوادگی دچار فروپاشی تمام عیار بشه. بر این اساس هست که باید نسبت به یکدیگر حسن ظن داشت. حتی دقت بفرمایید وقتی که ما به سنت رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین مراجعه میکنیم، میبینیم که در مواردی رفتارهای ناپسندی که برای دیگر اعضای خانواده و برای شرکای زندگی ناخوشایند هست، باید اونها رو هم به گونه‌ای مهار کرد، کنترل کرد و با حساسیت با اون برخورد نکرد به گونه‌ای که مثلا 1، 2 یا 3 اخلاق ناپسند و رویکرد رفتاری ناپسند در همسر و شریک زندگی وجود داره، به کلی سایر خوبی‌های او رو نادیده گرفت و چشم بر همه خوبی‌های زندگی بست و به یک باره با طلاق یا جدایی به ادامه این زندگی خانوادگی پایان داد و پرونده زندگی مشترک با این خانم یا آقا رو بست. رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین فرمودند لا یفرک مؤمن عن مؤمنة ان کره منها شیئا رضی منها آخر. هیچ مرد مسلمانی در رابطه با شریک زندگی خودش با بدگمانی و حساسیت
و بگونه‌ای رفتار نکنه که همه رشته‌های ارتباطی، دوستی و صفا و صمیمیت رو به یک باره بدره. ان کره منها شیئا رضی منها آخر. اگر از یک اخلاق او بدش میاد، خوشش نمیاد، ویژگی‌های اخلاقی و رفتاری دیگری در ایشون هست که موجب خرسندی فرد باشه. لذا اگر ما بخوایم با حساسیت، با وسواس، با بدگمانی به رفتارها و خلقیات شریک زندگی خودمون نگاه بکنیم، این نظام خانوادگی خیلی زود از هم خواهد پاشید و این نیازمند شناخت دقیق هست. به همین خاطر بر اساس بررسی های انجام شده میبینیم که عمدتاً بیشتر طلاق ها در خانواده ها مربوط میشه به 1 سال اول تشکیل خانواده و در 1 سال اولی که از ازدواج خانم و آقا میگذره، چون به شناخت دقیق و عمیقی از یکدیگر نرسیدند و چه بسا پاری از بدگمانی ها و مسائل دیگر کمک میکنه به این که حساسیت ها نسبت به یکدیگر و وسواس ها بیشتر بشه و از یکدیگر دور و دورتر بشن و در نتیجه این نظام خانوادگی که بر اساس بدگمانی، بر اساس وسواس و حساسیت هست، چندان دوامی پیدا نکنه و در کمتر از 1 سال دچار فروپاشی بشه. لذا در کنار خوشگمانی، در کنار گمان خوب داشتن به شریک زندگی، باید سعی کرد که به شناخت درست و عمیقی نسبت به شخصیت او دست پیدا بکنه و بر اساس اون بدور از حساسیت، بدور از وسواس و بدور از هر گونه بدگمانی که گناه هست، با شریک زندگی خودش تعامل بکنه و خواهد دید که اسباب و زمینه‌های فراوان و انگیزه‌های فراوانی برای دوستی و صفا و صمیمیت در بین اونها وجود داره. مصالح و منافع مشترک، نیازهای عاطفی و روانی مشترک، صفا و صمیمیت و زندگی در زیر یک سقف با مسئولیت‌های مشترک، با آمال و آرزوهای مشترک، با دغدغه‌های مشترک، همه اینها مسائلی است که فرد باید مد نظر و مد توجه قرار بده و بهش توجه داشته باشه. حتی توجه به ارزش‌های اخلاقی و به یاد داشتن خوبی‌هایی که زن و مرد با همدیگر و در کنار هم تجربه کرده اند، بعد از اینکه حتی از یکدیگر به دلایلی جدا شدند و نتونستند به زندگی مشترک خودشون ادامه بدند، باز هم حائز اهمیت اخلاق و اهمیت ارزش‌های اخلاقی این رو میرسونه که نباید اون فضایل و خوبی‌هایی رو که در بین اونها وجود داشته و با یکدیگر تجربه کردن اون رو نادیده بگیرند و این دستور و راهنمود الله متعال هست. ولا تنسوا الفضل بینکم. اون خوبی ها و اون روابط خوب و اون علایق و صمیمیت هایی رو که در بین شما وجود داشته، اون رو حتی در شرایطی که با طلاق و جدایی از هم جدا شدید، در اون شرایط هم از یاد نبرید. وقتی که در قرآن کریم ارزش‌های اخلاقی حتی در مرحله اینچنینی مورد تاکید قرار میگیره، خب از باب اولا و با اهمیت بیشتری که داره، در روند زندگی انسان باید این نکته رو مد نظر قرار بده، آنچنان که رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین بر این نکته تاکید کردند که پیش از این حدیث رو مورد توجه قرار دادیم. در نقطه مقابل بدگمانی، گمان خوب هست که ارزشی اخلاقی در نظام خانوادگی است. آنچنان که در یک نظام اجتماعی انسان باید این موضوع رو نمیگم ساده بینی، نمیگم این که انسان ساده‌لو باشه و زود باور باشه و هر چیزی رو باور بکنه، نه، اصل بر خوشگمانی است، بدین معنا و مفهوم که انسان نسبت به دیگران بدگمان نباشه و اصل رو بر خوبی و نیکوکاری بگذاره، بر احسان بگذاره. این موضوع، گمان خوب داشتن، هم در
مسائل کلی، اساسی، اصلی و اصولی و اعتقادی همچون حسن ظن به الله متعال مطرح است، هم در تعامل با مردم و هم در تعامل با اعضای خانواده. بر همین اساس هست که الله متعال در حدیث قدسی می‌فرماید انا عند حسن ظن عبدی بی، من نزد گمان خوب بنده‌ام هستم، یا در روایت میاد من نزد گمان بنده‌ام هستم. اینکه انسان چگونه گمانی به الله متعال داشته باشه از حیث امید و رجا و ترس و خوف از الله متعال و از حیث اینکه نعمت‌های الهی رو بر خودش همواره به یاد داشته باشه و از حیث اینکه از نسبت به هشدارهای الهی، از وعیدی که الله متعال داده بترسه و با امیدواری در مسیر دینداری و تقرب به الله متعال گام برداره. در نظام خانوادگی بنابر دستور الله متعال، بنابر دستور و راهنمود رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین، این موضوع حائز اهمیته که انسان خوشگمانی و نیکگمانی نسبت به اعضای خانواده رو در دستور کار خودش قرار بده و ازشون، از رفتارهایشون، از آنچه که در رویکردهای اخلاقی اونها میبینه و نمیپسنده با حساسیت و وسواس برخورد نکنه. گاه حساسیت و وسواس بیمورد پدر و مادر که اونها رو به بدگمانی نسبت به فرزند میکشونه، فرزندشون رو سوق میده به این که اگر در اون مسیر بدی که در حقیقت وجود نداشته، فی الواقع در نتیجه حساسیت پدر و مادر در اون مسیر قرار بگیره. پدر و مادر در قبال تربیت فرزند مسئولند، مسئولیت دارند، باید نظارت داشته باشند. این شکی نیست. رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین بر این حقیقت تأکید فرمودند کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته. اما این بدین معنا نیست که ریز و درشت رفتار فرزندان خودشون رو زیر نظر بدن با حساسیتی که منجر به حساس شدن فرزند بشه. همین موضوع در تعامل بین زن و شوهر هم حائز اهمیت. نباید نظارت رو که یک مسئولیت و وظیفه است با بدگمانی و حساسیت و وسواس قاطی کرد. ممنون و سپاسگزارم که تا پایان برنامه با ما همراه بودید. امیدوارم آنچه که تقدیم حضور شما بزرگواران شد مورد توجهتون قرار گرفته باشه. یکایک که شما بزرگواران رو به الله یگانه معبود بر حق می سپارم. الله نگهدارتون.